سلام دوستان عزیز، من مونیکا هستم و امروز قراره کندیشنال شماره سوم رو با هم بررسی کنیم. کندیشنال شماره سوم یکی از مهمترین کندیشنال‌های بین جملات شرطی دیگه هستش و یاد گرفتنش مهمه و ضروریه و برای تمام لول ها یاد گرفتنش ضروری هستش، چون توی رایتینگ، اسپیکینگ و حتی صحبت کردن خیلی ممکنه استفاده بشه و ما باید کاربردش رو بدونیم. قبل از اینکه از روی PDF که کل اطلاعات ممکن که توی گوگل و توی سایت‌های کامبرد بود من پیدا کردم و توی PDF قرار دادم، قبل از اینکه بریم توی PDF میخوام یه توضیح کوتاه درباره این کندیشنال بگم که حالت اینتروداکشن برای شروع این ویدیو باشه. اول اینکه کندیشنال شماره سوم همونطور که از اسمش معلومه یعنی موقعیتی که اتفاق میفته غیر واقعیه. پس کندیشنال شماره سوم موقعیتش غیر واقعیه و چیزی که من دارم میگم، تمام چیزی که دارم میگم برای نشون دادن ریگرت یا پشیمونی من هستش. یعنی این اتفاق افتاده، من نتیجهشم دیدم، الان فقط از اون اتفاق پشیمونم. حالا قراره توی PDF بررسی کنیم که ساختارش چطور هستش و چیزی که من الان دارم میگم توی کندیشنال شماره سوم کاملا با نتیجه واقعی فرق داره و من آرزو میکردم که نتیجه واقعی هم همینطوری باشه. حالا PDF رو روشن میکنم که داخل PDF بررسیش کنم. خب قسمت اول PDF گفته In a type 3 conditional sentence, the tense in the if clause is the past perfect. توی اول ساختارش رو گفته در کندیشنال شماره سوم قسمت اول کندیشنال، اونجایی که با if شروع میشه، چون دو قسمت دیگه، یه قسمت با if میاد، یه قسمت دوم کاما میذاری که قسمت دومش حساب میشه. میگه قسمت اولش همیشه past perfect. past perfect میشه چی؟ had plus past participle، گذشته کامل. And the tense in the main clause is the perfect condition or the perfect continuous conditional. و قسمت دومش که بعدش would میاد با have به علاوه past participle میاد، یعنی زمان حال کامله. پس if من قسمت if میشه گذشته کامل، قسمت would که قسمت دومش حساب میشه زمان حال کامل. حالا توی بررسی میکنیم با مثال‌های مختلف که منظور از حال کامل و گذشته کامل چیه. میگه که if clause که condition یا شرایط من هستش، main clause من result منه، نتیجه منه. خب حالا if به علاوه past perfect میشه if به علاوه had plus past participle، past perfect یعنی had plus past participle، و بعدش would به علاوه perfect present perfect حال کامل میشه که میشه have plus past participle. حالا برای چی استفاده میشه؟ میگه که this conditional is for something that had happened. If that thing would have happened, it would have changed the result. اگه یه اتفاق میافتاد نتیجه متفاوت میشد. یعنی اگه این اتفاق میافتاد نتیجه متفاوت میشد. خب حالا منظورش چیه؟ مثلا مثالا رو ببینید. گفته if it had rained you would have gotten wet. اگه بارون میومد تو خیس میشدی. If it had rained you would have gotten wet. اگه بارون میومد تو خیس میشدی. یعنی چی؟ یعنی بارون نیومده تو هم خیس نشدی. فقط دارم میگم اگه بارون بیاد تو هم خیس میشی. نتیجه کاملا غیر واقعیه. حالا اگه من بیام would رو بیارم قسمت اول، دیگه نیاز نیست از کاما استفاده کنم. ما فقط وقتی از کاما استفاده میکنیم که بخوایم if رو بیاریم اول. بگم you would have passed your exam if you had worked harder، کاملا درسته. یعنی I'm sorry you would have gotten wet if it had rained، کاملا درسته. قسمت بعدی میگه you would have passed your exam if you had worked harder. امتحانتو پاس میشدی اگه سریعتر یا بهتر درس میخوندی، یعنی درس نخوندی امتحانت هم پاس نشدی و من دارم نتیجه رو میگم regretted. پس چیزی که دارم میگم کاملا با نتیجه من، با ریالیتی واقعی من on the contrary، برعکسشه. حالا میگه you would have passed your exam if you had worked harder if قسمت دوم اومده. قسمت بعدی میگه if you had worked harder you would have passed your exam. در هر دو صورت درست هستش، تا وقتی if رو اول جمله میارید، وقتی که به would میخواد برسید باید کاما بذارید. حالا میگه I would have believed you if you hadn't lied to me before.
باورت میکردم اگه قبلا بهم دروغ نمیگفتی، یعنی باورت نکردم و قبلا به من دروغ گفتی. کاملا برعکس باید در نظر بگیریم. حالا اگه if هم اول بیاریم if you hadn't lied to me I would have believed you. اگه بهم دروغ نمیگفتی کامل باورت میکردم. easy peasy. حالا function عملکردش چیه؟ میگه the type conditional refers to an impossible condition in the past and its probable result in the past. شماره سوم، شرطی شماره سوم برمیگرده به چیزی که در گذشته دلالت داره. یعنی یه اتفاقی در گذشته افتاده که نتیجهش برخلاف میل ما بوده. حالا ما آرزو میکردیم که نتیجهش متفاوت باشه. These sentences are truly hypothetical and unreal. تمام این جمله ها کاملا غیر واقعی و تئوریان است. یعنی من آرزو میکردم این اتفاق بیفته. It's now too late for the conditional or its result to exist or its result to exist. دیگه برای کندیشنال و نتیجهش دیر هستش که وجود داشته باشه. منظورش اینه که اون نتیجه‌ای که میخوام دیگه دیر هستش، چون اون اتفاق از قبل افتاده. There is always some implication of regret with type 3 sentences. The reality is the opposite of or contrary to what this sentence expresses. میگه واقعیت کاملا متفاوته با چیزی که کنditional شماره 3 اکسپرس میکنه، توضیح میده. And the time is the past and the situation is hypothetical. زمان توی گذشته هستش و situations یعنی اون موقعیتش کاملا غیر واقعی است. Completely hypothetical. حالا example داره، دوباره مثال داره. میگه If I had worked harder, I would have passed the exam. اگه بیشتر کار میکردم درسمو پاس میشدم. یعنی چی؟ یعنی کار نکردم درسمو پاس نشدم. یعنی نگاه کنید خودش با این نوشته I didn't work hard and I didn't pass the exam. نتیجه کاملا غیر واقعیه و on the contrary کاملا برعکسشه. If I had known you were coming, I would have baked a cake. اگه میدونستم داری میای کیک میپختم. نمیدونستم داری میای کیک نپختم. But I didn't know and I didn't bake a cake. I would have been happy if you had called me on my birthday. خوشحال میشدم اگه تو تولدم بهم زنگ میزدی. Means you didn't call me on my birthday and I wasn't happy. تو به من زنگ نزدی و من خوشحال نبودم. You didn't call me and I'm not happy. بهم زنگ نزدی و من خوشحال نیستم. In type 3 condition sentences, you can also use modals in the main clause instead of say would to express the degree of certainty, permission, or a recommendation about the outcome. خب اون بودی که ما استفاده میکنیم تو قسمت دوم بهش میگیم modal verb، یعنی افعال مدال هستن. میگه به جای would میتونی از افعال دیگه هم استفاده کنی. مثل چی؟ مثل might. مثلا گفته if I had worked harder I might have passed the exam. اگه بیشتر کار میکردم ممکن بود امتحانمو پاس میشدم. میتونه certainty جمله رو بالا ببره، میشه جمله با قاطعانه تر گفته بشه. یا you could have been on time if you had caught the bus. میتونستی سر وقت بری اونجا اگه سر وقت اتوبوس میگرفتی. از could استفاده کردیم. could یه modal verb، might یه modal verb. If he called you, you could go. اگه اون بهت زنگ میزد میتونستی بری. If you bought my school supplies for me, I might be able to go to park. اگه وسایل مدرسه رو برای من بخری, if you could buy school supplies for me, I might be able to go to park. شاید بتونم برم پارک. I might یعنی به جای would میتونیم از could, might و would استفاده کنیم. از این سه تا میتونیم استفاده کنیم. میتونیم مدل‌های مختلف قرار بدیم. حالا من یه درس جدا برای مدل ورب ها میسازم. ولی خب اینجا بدونیم که فعلا این سه تا مدل ورب ها یعنی could, would و might هم میتونن توی کنditional شماره سوم استفاده بشن. صفحه بعد PDF قسمت contraction هستش. contraction یعنی چی؟ یعنی کوتاه شده. ما تو زبان انگلیسی کلاً هر جمله‌ای که داریم رو باید کوتاه بکنیم. یعنی باید contractش کنیم. من مثلا میگه both would and had can be contracted to D. هم had هم would میتونه کوتاه بشه به یک کلمه D. مثلا which can be confusing if you're not confident with the type 3 conditional sentences. حالا میتونه گیج کننده باشه اگه ما زیاد conditional شماره 3 رو نشناسیم. چون مثلا یه جا میبینیم گفته if you'd خب من نمیدونم آیا این had یا بوده. توضیح داده اینجا. Remember two rules. دو تا قانون رو یادتون باشه. Would never appears in the if clause. Would هیچ وقت توی if clause
ظاهر نمیشه. So if contractionش دی باشه appears in the if clause it might be abrogating had. پس اگه if contraction دی بگیره یعنی داره had نشون میده. پس would هیچ وقت توی if clause نمیاد. had never appears before have. So had هم هیچ وقت بعد از have ظاهر نمیشه. پس اگه بعد از have contraction دی داشته باشیم it means that it shows would. Examples مثلا چند تا مثال داده. گفته if I'd known you were in hospital I'd visit you. If I'd known با گفتیم که would هیچ وقت توی if clause نمیاد پس این I hadه. قسمت دوم گفتیم had هیچ وقت had هیچ وقت بعد از have نمیاد پس این would هستش. یعنی I'd known, I had known, if I had known you were in hospital I would have visited you. If I had known you were in hospital I would have visited you. I'd have bought you a present if I'd known it was your birthday. I'd bought you a present. گفتیم که بعد از have هیچ وقت had نمیاد پس would هستش. پس این هستش که میگه I would have bought you a present I'd known. If گفتیم بعد از if clause هیچ وقت would نمیاد پس if I had هستش. I would have bought you a present if I had known it was your birthday. برات کادو میخریدم اگه میدونستم تولدت. کادو نخریدم نمیدونستم تولدته. یعنی نتیجه ریالیتی کاملا anti opposite کاملا برعکسشه. قسمت بعدی گفته if you had given me your email I'd have written to you. اگه به من ایمیل تو داده بودی برات یه چیزی مینوشتم. خب حالا کدومش اینجا بوده کدومش اینجا had هستش. if you would گفتیم would توی if clause نمیاد پس این had هستش و بعد از have هم had نمیاد پس اینجا would هستش. نگاه کنید if you had given me your email I would have written to you. You got that? خیلی راحت بود. قسمت بعدی روی تصویر هم خواستم که نشون بدم این if conditional ها رو که خیلی راحت تر و زیاد ملموس نباشه که دارم چی میگم. برای همین یه تصویر جدا براش آوردم. if clause type 3 past unreal. تو type 3 زمان گذشته رو نشون میده که کاملا unreal و غیر واقعی هستش. حالا ساختارش چطوره؟ if به علاوه past perfect tense یعنی subject هم به علاوه had به علاوه verb هم میشه. حالا verb هم قسمت سوم میاد یعنی past participle. main clause من قسمت دوم من. subject هم به علاوه would به علاوه have به علاوه فعل در قسمت سوم میاد. فعل قسمت سوم همون past participle هستش. Using type 3 in English. از type 3 استفاده میشه برای express the past and the impossible situation that can no longer be changed. که گذشته رو نشون بده که قرار نیست تغییر بکنه و فقط دارم regret رو نشون میدم. 3 تا مثال داره. If he had talked to me, I would have listened to him. اگه با من حرف میزد، به حرفاش گوش میدادم. با من حرف نزده، به حرفاش گوش ندادم. If it had rained last weekend, we would have stayed at home. اگه هفته قبل بارون میومد، ما خونه میموندیم. بارون نیومد، ما هم خونه نموندیم. If she had saved enough money, she would have bought a new bicycle. اگه پول بیشتری ذخیره میکرد، میتونست یه دوچرخه جدید بخره. پول ذخیره نکرده، دوچرخه هم نتونسته بخره. و قسمت آخر باز دوباره همین third conditional هستش که روی تصویر بیشتر آورده شده که همون استراکچرشه. if به علاوه past perfect به علاوه would به علاوه have plus past participle یا present perfect زمان حال کامل. usageش imaginary situation in the past یک زمان خیالی توی گذشته رو نشون میده یا غیر واقعی. مثالش if I had got a gold medal I would have been happy. اگه یه مدال طلا میگرفتم خوشحال میشدم. مدال طلا نگرفتم خوشحالم نشدم. If I had met Susan last week I would have given her the book. اگه سوزان رو هفته قبل میدیدم بهشون کتابو میدادم. سوزان رو ندیدم کتابم بهش ندادم. If the weather had been good we would have gone water skiing. اگه if the weather had been good اگه هوا خوب بود ما میرفتیم که اسکی انجام بدیم. خب حالا یعنی هوا خوب نبوده ما هم نرفتیم اسکی. If you had gotten up earlier you would have caught
the earlier train. اگه زودتر از خواب بیدار میشدی میتونستی قطار رو بگیری، یعنی میتونستی بری سوار قطار شی زودتر. از زودتر از خواب پا نشدی نتونستی بری قطار هم بگیری. حالا میگه که US spell to US to آمریکا، یعنی میگیم gotten up، میتونم بگم if you had got up, if you had gotten up. در هر دو صورت درست هستش. و اینم از کندیشنال شماره 3 هستش که توضیح ترین یعنی کامل ترین توضیح بود که میتونستم درباره این زمان بدم که خیلی راحت چیز غیر واقعی رو نشون میده و تنها وقتی که ساختارش رو بلد باشیم خیلی راحت میتونیم ازش استفاده کنیم که میگم if به علاوه had به علاوه past participle، قسمت دومم سابجکتم میاد به علاوه would به علاوه have به علاوه past participle دوباره، یعنی قسمت سوم فعلم. امیدوارم که از این گرامر لذت برده باشید. یادتون نره که تمرین بکنید و یادتون نره که سابسکرایب کنید و با دوستاتون این ویدیو رو به اشتراک بذارید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید.